ترجمه درست عنوان این سریال میشه فرض بر بیگناهی. از یک اصل حقوقی گرفته شده به اسم اصل براءت که یعنی فرض بر اینه که همه بیگناهن و گناهکاری یک نفر باید اثبات بشه تا مورد مجازات قرار بگیره. دادگاه تو سینما همیشه جایگاه ویژه‌ای داشته. 12 مرد خشمگین هنوز تاپ سینمایی یه عده زیادیه. خب چرا جذاب نباشه؟ همین سر کوچه‌مون که یک تصادف میشه همه سری میریم اونجا و تا وارد میشیم رأیمون هم صادر میکنیم که مقصر پرایده، اون یکی میگه نه النوده. حالا سریال فرض بر بیگناهی یک درام دادگاهی خانوادگیه برگرفته از یک کتاب به همین نام که سال 1980 منتشر شد و حسابی سر و صدا کرد. اما این سریال گویا نمیخواد خیلی به منبعش وفادار باشه. تو داستان دست برده و وزن یک سری چیزها رو تغییر داده. اکثر نقدهایی هم که من تو سایت‌های معتبر خارجی خوندم بیشتر به این قضیه توجه کردن. اما آیا واقعا این بده که یک اقتباس خیلی هم وفادارانه نباشه؟ توی این ویدیو اسپویل ندارم، یه خلاصه داستان میگم و تمام. میخوام چی کار کنم تو این ویدیو؟ میخوام از نقدهای معتبر جهانی براتون بگم که نسبت این سریال رو با کتاب بررسی کردم، چون یک اقتباس سینمایی هم قبلا از این کار ساخته شده. پای این فیلم هم وسط میاد. لینک این نقدها رو توی دیسکریپشن براتون میگذارم، میتونید برید و مفصل نقدها رو بخونید. بعدش میرم سراغ این نکته که از چی این سریال خوشم اومده و از چیش خوشم نیومده و بعد در آخر هم مثل همون صحنه تصادف که خودمون رو میندازیم وسط و یک رأی صادر میکنیم میخوام نظر خودم رو بگم که این سریال رو باید دید یا نه. خلاصه یه خطی داستان رو اگر بخوام بگم، یه قتل خیلی وحشیانه اتفاق افتاده که مقتول یکی از افراد سرشناس دفتر دادستانی شیکاگوه. کارولین پولیماستر، یه خانم جذاب که اخیراً یه پرونده رو هم برنده شده. همینطور که داستان پیش میره مظنون اصلی پرونده هم یه نفر دیگه از همین دفتر از آب در میاد، راستی سابیک با بازی جذاب جک جینهال. اکثر نقدهایی که من خوندم به همین بازی‌های جذاب اشاره داشتن و یک سری هم توجهشون به تفاوت‌های بین کتاب و سریال جلب شده. کتاب اثر اسکات توروه که یک حقوقدان بوده و تو دفتر دادستانی کار میکرده، اما اون شغل رو رها کرده و به نوشتن رمان‌های جنایی رو آورده. کتاب و سریال با هم تفاوت‌های چشمگیری دارن، هم تو ساختار و هم تو پرداخت به شخصیت‌ها. یکی از مهمترین تغییرات حذف شخصیت سندی استن به عنوان وکیل راستیه که اینجا با رفیقش جایگزین میشه. رفیق و رئیس سابقش که به نظر میاد که جذابیت‌های این سریال همین رابطه رفیقانه است. ورایتی سریال رو به خاطر توسعه خوب شخصیت‌ها و بازی قدرتمند جک جینهال تمجید کرده، اما گاردین و نیویورک تایمز سریال رو به خاطر عدم توسعه کافی شخصیت‌های زن و فضاسازی نامناسب نقدش کردن. منتقدهای این دوتا رسانه اعتقاد دارن که سریال به خاطر پرداخت بیش از حد روی رابطه کارولین و راستی و اینکه تمرکز زیادی روی جنبه‌های روانشناسانه شخصیت کرده باعث شده که جنبه حقوقی سریال کمرنگ بشه و این به ضرر سریال تموم شده. اما منتقدهای سایت راجر ایبرت معتقدن که سریال با این تفاوت‌هایی که با کتاب ایجاد کرده تماشاگرای جدیدی داره برای خودش دست و پا میکنه و این حس تعلیق رو ایجاد کرده که این تفاوت‌ها به کجا ختم میشن. در نتیجه منتقدهای این سایت نسبت به سریال خیلی مثبت است. واشنگتن پست به کلیشه‌های رایج درام دادگاهی تو سریال اشاره میکنه و اعتقاد داره که شخصیت پردازی تو این سریال نمیتونه مخاطب رو جذب کنه، هرچند اعتقاد داره بازی‌ها اینقدر خوبن که باعث میشه این نقص‌ها کاملا پوشیده بشن. توی بخش بعد میخوام درباره این صحبت بکنم که جذابیت این سریال برای من چی بوده. I did not kill her. من از همون قسمت اول از اینکه یکی که تو جایگاهی قرار داشته که باید دیگران رو محکوم به جرم میکرده حالا جایگاهش تغییر کرده و در مزان اتهامه خیلی خوشم اومد. توی 2-3 جا تو این 3 قسمت به این قضیه اشاره میشه. راستی میگه با اینکه خودم بارها این عبارات رو توی کیفرخواست برای این و اون نوشتم، حالا که میبینم داره در مورد خودم به کار میره به نظرم خیلی زیادی و بیرحمانه است. این خیلی به من حال داد. باید این سریال رو ببینید تا متوجهش بشید. یکی دیگه از چیزایی که من رو حسابی جذب کرد کشیده شدن پای این پرونده قضایی به داخل خونه راستیه، پیش زنش، پیش بچه‌هاش. یه جا سر میز شام
دختر از راستی میپرسه که امروز چه اتهاماتی توی کیفرخواستت اومده. مامانش معترض میشه و میگه جای این حرفا سر میز شام نیست. دختر میگه که ما حق داریم بدونیم چون که تو مدرسه بین دوستامون درگیر این قضیه. یه تقلب ریزی هم بخوام بهتون برسونم، خانواده تو این سریال خیلی مهمه و تو گره‌گشایی خیلی قرار ما رو غافلگیر بکنه و تو این 2 قسمت هم انصافا خیلی خوب پرداخت شد. نقطه قوت بعدی سریال به نظرم دیالوگ نویسیشه. اصلا به نظرم فیلمنامه خیلی خوبی داره. خیلی موافق اون دسته از منتقدان نیستم که میگن با پرداخت زیاد به روابط شخصی راستی باعث شدن که جنبه معمای سریال کم بشه و این نقطه ضعفشه. اتفاقاً با چنین پرداختی باعث شدن داستان عمق پیدا بکنه و از یک درام دادگاهی صرف فاصله بگیره. با این روش شخصیت اصلی توی 2 مسئله مختلف و بغرنج گیر کرده و همین باعث شده درام خیلی جذابیت پیدا بکنه. نکته بعدی که همه بهش اشاره کردم بازی‌های خوبه. جک جیلنهال که انصافا همیشه خوبه. من خودم عاشق نقشش توی شبگردم. اما یه نقش دیگه هم تو سریال هست که خیلی جذابه. تامی مولتو که تو سریال رقیب و دشمن راستیه و تو واقعیت شوهر خواهر جک جیلنهال و رفیقش. حالا که رسیدیم به آخرین برنامه میخوام یه قولی بدم. فرض بر بیگناهی با این شروع و گره افکنی ارزش تماشا داره. تجربه من بهم میگه که گره‌گشایی فوق‌العاده‌ای خواهد داشت و پایان بندیش عمیق خواهد بود. مشخصا سریال کتاب رو که صرفاً حقوقیه تبدیل کرده به یک درام شخصیت که این باعث میشه داستانش عمق بیشتری پیدا بکنه. من که این سریال رو با اشتیاق ادامه میدم. به هر حال مال اپل تیویه. شما هم نظر خودتون رو با من تو قسمت کامنت ها در میون بگذارید. فعلا.